سلام به ولگ تولد 21 سالگی من، خوش اومدین. اینجا که میبینین یکم به هم ریخته است، که اصلا نشونتون نمیدم ولی از آینه میتونین حدس بزنین واسه شب یلدا، چون بک تو بک داستان مهمونی بوده اینجا. دیشب دیگه آماده شدم ناخونامو، اگه قبل تولدم نکوبم تو در دیوار ایشالله سالم میمونه. ولی آره، ناخونامو رفتم درست کردم، توش اکلیل آبی هم داره که اینجا نمیدونم معلومه یا نه. حالا anyway، فردا تولدمه و اینجا بالاخره قانونی حساب میشم دیگه، با رکلاب و مشروب و اینا به میدن. نه اینکه تا حالا نخوردم، ولی آره دیگه گفتم که بریم ببینیم چیکار بکنم، خواهی دکور خوشگل بزنم و با من همراه باشین. این چیزایی که این گوشه میبینین همش داستانه تولدمه، بادکنک ها و میدونم یه سری چیزای دکوری، اونم لباس و کفشم. نیم ساعت گذشته، هنرمندیم ما در عرض نیم ساعت. الان اینجا استاپ میکنیم که بریم آرکه رو بزنیم. هورا. خیلی دیر شده بود، این تیکر رو بلاک نگرفتم، ولی بهتون نشون بدم که جلوشات درست کردم. جلوشات هم مثل مدل که مثلا میخواین ژله درست کنین درست میکنین، منتها دیدین ژله رو مثلا یکی یه پیمونه، حالا من میگم یه لیوان، اگه یه لیوان آب جوش بریزی یه لیوان هم آب سرد میریزی دیگه، این دفعه نصف لیوان آب سردار الکل میریزین، حالا یا ودکا یا تکیلا. معمولا با ودکا درست میشه، منم هم همیشه با ودکا درست کردم، یعنی اون یه دفعه که درست کرده بودم بعد جای دیگه خورده بودم، ولی این دفعه با تکیلا درست کردم. الان تازه فهمیدم چرا نباید با تکیلا درست کرد، به خاطر اینکه بوش دیوونت میکنه موقعی که داری درست میکنی، حداقل برداشت من. بعد 12 شبه ولی پیام تولدم من جواب ندادم، ولی اوکیه. آره خلاصه اونا رو درست کردم، گذاشتم وانش، یه سری قوی تر درست کردم، 3/4 کاپ الکل ریختم، 1/4 آب ریختم، ولی بقیهش رو یه دومی دوم. الان چیز باحال میخوام درست کنم، امیدوارم بشه. میخوام ژله رو، یه ذره ژله باقی مونده، میخوام بریزمش توی این، بعد
موهای منم که اینجور چربه خیلی دقت نکن. بریزمش تو این قالبی ژله رو بعد از اینکه بست درارم کات کنم، از این چوبا بذارم توش و سرفش کنم. خب این داستانات و اینم میخوام یه کوکتل خیلی خوشمزه درست کنم. موقعی که داشتم درست می‌کردم بهتون میگم. بعد یه چیزی که میخوام درست کنم فردا از این ماکارونی بزرگ است که الان گوشتش رو درست میکنم. بعد گوشتش رو چیز کنم یخش آب شه. من این داغ قیافه‌ای که میبینین قیافه خسته ساعت 1 صبح. من یه چیز دارم میخوام درست کنم از این ماکارونی بزرگاست که توش میخوام با پنیر رو یه ذره از همون گوشت ماکارونی پر کنم. رفتم گوشت ماکارونی رو درست کردم بهتون پرده عکسش شاید من نشون میدم. مثلا امروز دیگه واقعا بسته، یه تیکه از دکورم مونده که یه 21 بر رنگش کنم و اکریلی بزنم بهش که فردا چیز میکنم. فردا اونم پاشدم انجام میدم. یه چند تا دسر مثل دسر نه چی بهش میگن فینگر فودینا درست میکنیم فردا با همو بریم که داشته باشیم بخوابم. فردا هم باید برم کلاس باشگاه دارم. متاسفانه خودم مربیم نمیتونم بپیچونم نرم. آره خلاصه که اینجوری. شب بخیر فعلا. بعد 24 ساعت اینا همه اومد بیرون، ولی یه سریاش یخ زده یه سریاش اوکی. اونایی که اینجوری یخ زده یکم گذاشتم بیرون بمونه کلن که به دیگه سر شب بیشتر شبیه جلشه. اینی که الان دارم درست میکنم من از تو یوتیوب یاد گرفتم، از این شورت هایی که گذاشته بود. پنیر رو پنیر موزارلاس میذارم آبشه، بعد توش کالباس میذارم آبشه، اینجوری که در اومد اینا رو میذارم روی سری نون کوچولو. من حالا نونی که انتخاب کردم نون سیر داره، ولی نون نرمال هم میشه. من کلا خودم سیر خیلی دوست دارم، واسه همین اینا رو میذارم یکم آبشه میذارم روی نون. بعد موقعی که میخوام سرو کنم یه ذره فقط گرمش میکنم دیگه آماده است. یه کار دیگه هم با این پنیر رو یاد گرفتم از یوتیوب، اونم این که همون پنیر رو فقط بدون کالباس آب میکنم. بعد از یه سری ظرف استفاده کردم اینجا که گردش کنم، ولی با دستتون هم میتونین گردش کنین. فقط میخوام این پنیر آب شه که حالت اون گردیشو بگیره. همینجوری میذارمش تو این ظرفا، میذارمش کنار یکم که حالتشو گرفت. حتی میتونین بذارین تو یخچال. از پودر سوخاری و تخم مرغ استفاده میکنم و سرخشون میکنم. اینی که اینجا میبینین مایونز ماست لیمو ترش زیاده. هم واسه سس سالاد معمولی میتونین استفاده کنین، هم میتونین با این ترکیبی که من مخلوط کردم مخلوط کنین اینا رو با هم و خیلی خوشمزه میشه دیگه. میتونین توش کالباس هم اضافه کنین که من نکردم. Thank you.
اینجا هم دارم اون 21 که گفتم واسه دکور گرفتم و رنگ میکنم، اسپری میزنیم بهش، بعد تا اسپری خوش نشده اکلیل میریزیم روش. خب تم اکلیلی بود دیگه، دلم هم میخواست یه 21 اکلیلی داشته باشم. چیز باحالی شد، خودم ترجیح میدادم بزرگتر بود، ولی این بزرگترین سایزی بود که تونستم پیدا کنم. خیلی هم خوشگل شد. اینجا هم که میبینین خیلی سرده، چون تولد من توی فریزینگ بود، قشنگ یخ زدیم، ولی خب دیگه انجام شد و این آخرین مرحله از کارا بود. بعد دیگه حرکت کردیم که دکور من اینجا فهمیدم خراب شد و درستش کنیم دوباره. شدم که یه جایی به بعد چون
یهو خیلی کار ریخ رو سرم، اصلا نفهمیدم چه اتفاقی افتاد و یه سری چیزایی که میخواستم بگم و انجام بدم نشد واقعا. پس همین اومدم ویدیو رو درست کردم. اول اینکه دکور جدید اتاقم، تو هیچ ویدیوی دیگه ندیدین، ولی گفتم ویدیو رو درست کنم بهتون بگم که اصلا چجوری شد اوضاع اون چند روز آخر. من خب خیلی هیجان داشتم واسه تولدم، 21 سالگی بود، 21 سالگی اینجا یعنی لیگال میشی و اینا. اینجوری بودم که 5 ماه قبل میدونستم که تم چیه و کیا رو حتی میخوام دعوت کنم، چی کار میخوایم بکنیم. بعد من رفتم سر کار اینجا، وقتی رفتم سر کار جمعه ها به من مربی باشگاه هم جمعه ها به هم کلاس دادم و دقیقا تولد من جمعه بود، یعنی من باید تقریبا همه کارا رو چهارشنبه پنجشنبه میکردم که جمعه که میرم باشگاه این چیز باشه، کار رو تقریبا تموم شده باشه. ولی نمیشد بخاطر اینکه یک روز کامل من دکور فقط داشتم درست میکردم. تو ویدیو حالا دیدین یا میبینین، نمیدونم ویدیو رو اولش بذارم یا آخرش، نمیشد هیچ جوره، یعنی اینکه دکورم نمیشد چندین روز جلوتر زد به خاطر اینکه بادکنک ها بادشون خالی میشد، غذا هم نمیتونستم مثلا 3-4 روز قبل درست کنم. نهایتش این بود که پنجشنبه یه سری کار رو بکنم که کردم یه سری کار رو پنجشنبه، ولی اونقدر وقت نشد. واسه همین جمعه خیلی کار رو سرم ریخته بود. و یه چیز دیگه هم که بود این که من تا حالا تو این حجم مهمونی ندادم، همیشه مثلا دوستام دیگه بیشتر مهمونی که دادم مثلا 15 نفر بود، این مهمونی فکر کنم 30 و خورده نفر آدم بودم. خیلی هم مثلا چیز نیست بود، نمیدونستم چه اتفاقی قرار بیفته، نمیدونستم غذا چقدر باید درست کنم، چی درست کنم یا یه سری چیزای مدلی، و خیلی هم اصرار داشتم که خودم بیشتر کار رو بکنم که این دستم بیاد که دفعه بعد خواستم اینجوری بشه چی کار رو بکنم. علتش این بود که یکم یه سری چیزای جام بود و اینا. مثلا بعد ساعت تولد من که به ساعت اینجا و ساعت ایران فرق میکنه، من نصف تایم که داشتم دکور میدادم یا غذا درست میکردم ویدیو هم هی استاپ میشد بخاطر اینکه به ساعت ایران دوستان داشتن بهم تبریک میگفتن و اونا هم بود، یعنی همش فکر میکردم که خب مثلا 3:12 به تبریک میگن و تو اونجوری که باید جواب بدی زشت مثلا بگی داشتم کار میکردم، ولی بازم نمیرسیدم، انقدر سرم شلوغ بود این کار بکن اون کار بکن نمیرسیدم. یه مشکل دیگه که داشت این بود که من تو ذهنم میز نچیده بودم که چی رو میخوام کجا بذارم، تو چی بذارم، چیا میخوام یه چیزی آیدیا داشتم که چیا خوب میخوام درست کنم، یه آیدیا نداشتم که کجا باید چی باشه، چقدر باشه و اینا. اینم یه چیزی بود که فکر کنم مشکل داشت، ولی بقیه چیزا اوکی بود، من خیلی بقیه چیزا رو دوست داشتم. 5 ماه پیش من میدونستم که تمام قراره اکلیلی باشه، من عاشق اکلیلم، اکلیلا نه که مثلا کلک های نمیدونم یه مدلی و یه ذره مثلا گلای دیدین یه سری مروارید میذارم لباس از اینا خوشم میاد، من عاشق اکلیلم، انقدر عاشق اکلیلم که همه جای اتاقم هم اکلیل همیشه هست رو زمین، حالا یا به واسطه آرایش کردنم یا به خاطر لباسایی که دارم. میدونستم تم قراره اینجوری باشه، ولی یه کاری کردم گفتم که همه اونایی که میان تمشون یا یعنی لباسشون یا آبی باشه یا سفید یا ترکیب جفتشون، من نقره‌ای باشم و تم نقره‌ای باشه، تقریبا نقره‌ای آبی باشه تقریبا، که این تغییر کرد، تم شد آبی و سفید، تم بک‌گراند. چیزی هم که تو ذهن من بود یه بک‌گراند بود و باد کنه که دورش، منتها موقعی که فهمیدم کجا میخوام دکور بزنم فکر کردم اگه یه چیزی باشه بعد کنارش باد کنک بیاد
جلوه باد کنه کار میگیره. حتی گرفته بودیم که امتحان کنیم ببینیم میشه یا نه، و حالا بهتون تعریف کنم روز آخر چه اتفاقی افتاد، همون روز مهمونی دو ساعت قبلش، ولی این نشد. خلاصه اون چیزی که تو ذهن من بود، اتفاقی هم که افتاد این بود که ما پنجشنبه رفتیم باد کردیم همه چیزا رو، باد کنه کار رو چسبونیم و زدیم اینا، ولی دو ساعت قبل اینکه مهمونا بیان من فهمیدم چند تا از بادکنک ها ترکیده، یه سری هم کلن دکوره عوض شده، مثلا افتاده یه اتفاقی افتاده بود بازش، که من تنها کاری که کردم این بود که میز و غذاها رو سپردم به بقیه، رفتم دکور رو درست کردم. واسه یه لباس من چند تا آپشن داشتم بهتون نشون میدم. اون وسط مثلا چیزایی که پرورد کردم آبیای اکریلیشم به چشم میومد، واسه همین یه سری آبی اکریلی هم تو ذهنم بود، اونا رو پرورد کردم. واسه یه مو یه چیزی هم بگم، من تو همه اکسا تاج سرمه و اصلا پلن هم نبود که تو همه اکسا تاج سرم باشه، من فقط خواستم یکی دوتا اکسا تاج بگیرم و همین، ولی انقدر توی جوه مثلا خوش گذرنی نبودم نفهمیدم اصلا این مثلا قرار بود من اینو درارم، داشتم با موزیک و محیط و اینا حال میکرد. چون یه چیز جالب داشت، من موقعی که کفشمو سفارش دادم آنلاین اومد، اصلا هیچ آیدیا، اولین بار بود از این سایت سفارش بودم، هیچ آیدیایی نداشتم که کفش چجوریه، به پام میاد، سایزش چجوریه، هیچی. و مثلا 4 روز قبل تولدم کفش اومد، به اندازم بود خدا رو شکر و خیلی باحال بود دیگه. ولی در کل بخوام بهتون بگم من خیلی دوست داشتم تولدم و هم با بچه ها خیلی به هم خوش گذشتم، کلن به طور کلی خوشم اومد از داستان، هم کلاب رفتیم خیلی به هم خوش گذشت. یه تجربه هم کسب کردم برای دفعه بعد، قشنگ دیگه الان میدونم آدم ها رو میشناسم، توی مهمونی که خودم قرار بدم و تو انتا مهمونی دیده بودیم قبل من دیگه، که خودم بخوام میزبان باشم الان دستم اومده چجوری باید باشم، غذا و دکور اینا هم دستم اومده، نه این پوینت مثبتیه. و همین، امیدوارم از ولاگ تولدم لذت برده باشیم، تونسته باشم یکم اون حس خوب رو بهتون منتقل کرده باشم و شما رو در سال دیگه تولدم میبینم. سال دیگه تولد، در تولد سال دیگه دوستتون دارم. بلا پس.